ژاپن کشور چشم بادومیای پرتلاش و موفقه که فرهنگ و تمدن غنی دارن و پیشگام توسعه و فناوری در آسیان. توی آسیا بین شرق و غربش تفاوت از زمین تا آسمونه. توی این ویدیو حقایق جالب و گاهن شوکه کننده ای در مورد ژاپن بهت میگم. تا آخر این ویدیو با من همراه باش، شگفت زده میشی. سلام گرونترینا، پر انرژی بریم برای این ویدیو. اینجا قطاراشون از منظم ترین ها در جهانن و متوسط تأخیرشون فقط 18 ثانیه است. اینجا اگه کسی با پریدن جلو قطار جونشو از دست بده چون باعث اختلال در کار قطار شده، خانواده‌اش باید جریمه‌شو بدن. یه قطاری هم دارن که با جاذبه مغناطیسی روی ریل حرکت میکنه و سرعتش به 500 کیلومتر در ساعت میرسه. توی این کشور سالانه حدود 1500 زلزله ثبت میشه. بیشترش بالای 6-7 ریشتره. اما چرا کشته نمیده یا خسارت‌های جزئی میبینن؟ خودت ببین. سال 2011 زلزله‌ای نزدیک ژاپن اومد که باعث شد حتی سرعت چرخش زمین رو افزایش بده. از اون زمان طول روزها 1.8 میکروثانیه کوتاه‌تر شده. ژاپن یک کشور جزیره‌ایه و 6800 جزیره داره. میدونستی این کشور بیابون نداره و بیشترش کوهستانیه؟ قدیمی ترین کارخونه جهانم توی ژاپنه که از سال 578 تا 2006 میلادی فعال بوده. توی ژاپن مردم بیشتر از بچه گربه و سگ دارن. تازه یک کافه گربه هم هست که میتونی بری کنار گربه ها باشی و قهوه بخوری. البته اونا گربه های سیاه رو خوشیوم نمیدونن و ازشون دوری میکنن. اینم بگم که غیر از ژاپن توی آلمان و فنلاند و سوئیس و ایتالیا و نیوزلند کوتاه کردن چنگال‌های گربه غیر قانونی و ممنوع. مورد دیگه این که توی ژاپن چون فضا کمه و جمعیت زیاد، برای اینکه مثلا هندونه ها رو راحت تر انبار کنن که جای زیادی نگیره، اونا رو تغییر ژنتیکی دادن و به شکل مربع پرورش میدن که راحت تر انبارشون کنن. تازه یه نوع ملون هم دارن که توی کشور ما خیلی ارزونه ولی تو ژاپن خاک کافی ندارن و به صورت گلخانه‌ای پرورشش میدن. بهش میگن یوباری ملون. از گرونترین میوه های جهانه. ویدیوشو بالا گذاشتم ببین. اغلب خانواده ها اینجا یک کار عجیب میکنن. توی 98% فرزندخوندگی ها به جای اینکه بچه های کوچیک رو به سرپرستی بگیرن، پسرای بزرگسال رو به فرزندخوندگی میپذیرن. حالا چرا؟ اونا این پسرها رو به فرزندی قبول میکنن تا کسب و کار خانوادگیشون داخل خانواده باقی بمونه و این بچه ها سکاندار اون کارها بشن. اونا خیلی خیلی به کار گروهی توی دنیا معروفن. میدونید دیگه. حالا چرا اینو گفتم؟ بعد حادثه تایتانیک یکی از نجات یافته ها ژاپنی بود. این بنده خدا وقتی به کشورش برگشت، مردم به جای این که ازش استقبال کنن و خوشحال باشن که شانس زندگی دوباره داشته، میدونید باهاش چیکار کردن؟ تا آخر عمرش ترسو و نامرد صداش میزدن چون فقط جون خودش رو نجات داده و با بقیه نمرده. برای همینه که کل جامعه طردش کردن تا در تنهایی خودش مرد. خدایی تفاوتاشون با کل دنیا عجیب غریبه. یه مورد دیگه هم این که 90% گوشیاشون ضد آبن چون جوونا موقع حموم رفتن و دوش گرفتن از گوشی استفاده میکنن چون تایم کاریشون خیلی زیاده و وقت استفاده از گوشی ندارن. اینجا 5,520,000 دستگاه فروش اتوماتیک وجود داره تا مردم وقتشون کمتر هدر بره برای رفتن به مغازه های خاص. اونا بی نهایت هم منظمن. دانش آموزا و معلما با هم کلاسا و سلف سرویس های مدرسه رو تمیز میکنن و کاراشون رو گردن بقیه نمیندازن. فکر نکن همه چیز این کشور عالیه. یه چیزایی هم داره که حتی فکرش هم نمی‌کنی. مثلا توی جنگ جهانی دوم ژاپن با کک‌های آلوده به طاعون به چین حمله کرد و این بیماری رو اونجا گسترشش داد. یهودی‌ها هم که تقاضای پناهندگی بعد جنگ جهانی دوم رو به این کشور داشتن، به خاطر اینکه آلمانی‌ها مبادا ناراحت بشن، تقاضاشون رو رد کردن. یه چیز دیگه، اونا هنوز پیمان صلح با روسیه رو بعد از جنگ جهانی دوم امضا نکردن چون دوتا کشور سر جزایر
کوریل با هم اختلاف دارن. سال 1997 علاقه شدید بچه‌هاشون به کارتون و بازی‌های پوکمون باعث سرگیجه و استفراغ و تشنج شد و باعث شد کلی بچه توی اون سال راهی بیمارستانا بشن. مورد دیگه این که همه جای دنیا KFC به فست فودها و غذاهای سرخ شده میگن، ولی توی ژاپن میدونی KFC چیه؟ اسم جشن شب کریسمسه. تازه چون توی زبانشون حرف ر هم ندارن، به رونالد مکدونالد میگن دونالد مکدونالد که فقط توی ژاپن اینجوری بهش میگن. یه چیز دیگه هم در مورد زبانشون اینه که اونا 20 روش مختلف دارن برای کلمه متاسفم. خبر دارین که سوشی هم از معروفترین غذاهاشونه و البته سال 80 میلادی این نروژی ها بودن که سوشی سالمون رو به ژاپنی ها شناسوندن. اینجا اگه تتو داشته باشی اجازه نمیدن بری توی آبگرم ها و حمومای عمومیشون. به شخصیت های کارتونی و کاریکاتور هم خیلی علاقه دارن، به حدی که کاغذایی که برای کشیدن کاریکاتور اینجا استفاده میشه از دستمال توالت بیشتره. بعد از خود ژاپن بیشترین ژاپنی توی برزیله و ژاپن بالاترین نرخ امید به زندگی رو در جهان با 83 سال و 7 ماه داره و حداقل 50,000 نفر توی این کشور بالای 100 سال عمر دارن. توی اسپانیا یه شهری وجود داره که نام خانوادگی 700 نفر از شهرونداش ژاپنیه. فکر میکنی چرا؟ اونا نواده های ساموراییایی هستن که در قرن 17 بعد از بازگشت سفارت ژاپن به وطن برنگشتن و توی اسپانیا موندن. اینم بدون که نوادگان سامورایی هنوز بعد از گذشت 140 سال از پایان حکومتشون جزء طبقه ممتاز جامعه در ژاپن محسوب میشن. اینجا بیشتر خیابونا اسم ندارن. گودزیلا هم یه شهروند رسمی در ژاپن محسوب میشه. اینجا انعام دادن یه توهین محسوب میشه. دو مورد عجیب دیگه هم این که قدیمی ترین قلاب ماهیگیری جهان داخل یک غار در ژاپن پیدا شده که قدمتش به 23,000 سال قبل برمیگرده. مورد آخرم این که تنها 4 تا کشور مدرن توی دنیا مستعمره اروپا نشدن که یکیش ژاپنه. اونای دیگه کره، تایلند و لیبریان. لطفاً سابسکرایب، شیر و لایک یادت نره و برای حمایت از من و این کانال این ویدیوی دیگرم ببین. از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودی ازت ممنونم.